اگر بخواید وجود مبارک سید الشهدا رو ببینید، قرآن رو با کنید تو بسم الله ببینید. بسم الله الرحمن الرحیم حسینه، یعنی جلوه تام رحمانیت و رحیمیت خداست. لذا امام صادق میگه تو نمازاتون یاد ما باشین، شما عین نماز، ما حقیقت نماز. از اسب پیاده شد، دشمنم 5-6 متری افتاده، خیلی آروم ابی عبدالله قدم برداشت، خیلی آروم که نترسه. خیلی کارای ائمه دقیقه با، یعنی دشمن داره میبینه امام نه دستش خنجره نه نیزه است نه شمشیر از غلاف کشیده نه با قدماش داره خیز برمیداره، نه، ابی عبدالله آروم، قدم آهسته اومد بالا سرش. نمیتونم جوونا ببینید خدا شما رو با کی آشنا کرد. قدر بدون، قدر ابی عبدالله رو بدون. اومد رسید به دشمن، نشست، فرمود ببرمت خیمه هم، زخم تو ببندم. حسین جان، خانوما، خواهرا، مردا، برادرا، به جان هر کی پیشتون از همه دوست داشتنی تره قسمتون میدم تا لحظه آخر دست از ابی عبدالله برنمی‌دارم. حسین همه سرمایه دنیا و آخرت.